رفقا سلام، من منصور عبداللهی هستم در کانال بروزکالا. امروز اومدیم با یه معرفی دیگه واسهتون. معرفی یه موس واسه دوستان گیم، موس گیمینگ ردراگون کوبرا M711. واسهتون این موس همه چیشو بررسی کردیم، تو بازی کردن، دی پی آیش، نرم افزار اختصاصیش، آموزش نصب نرم افزارش، همه رو بررسی کردیم و در اختیارشون قرار دادیم. فقط واسه ویدیو خیلی زحمت میکشیم، حمایتمون کنین، لایک، کامنت، هر طور که خودتون میدونید ویدیو رو مثلا به اشتراک بذارید و اگر سوالی باشه اینستاگرام، یوتیوب، آپارات و تمامی راه ارتباطیمون در خدمتتون هستیم. بریم که ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. یک موس باحال و خفن و اقتصادی، با اون همراه باشید. بریم یه تاریخچه از ردراگون داشته باشیم. سال 2012 تأسیس شد. البته من توی تاریخچه‌اش دیدم یه عده به 2012 اشاره کردن، یه عده به 2014 اشاره کردن و به صورت اختصاصی اومد روی محصول گیمینگ کار کرد. مثلا موس گیمینگ، هدست گیمینگ، پدای موس گیمینگ و هدفونای گیمینگ و اینکه اومد هدفش روی محصولات ارزون قیمت ولی با کیفیت ساخت. واقعا محصولاتش با کیفیت. حالا ما این چند موردی که بررسی کردیم مثل موس و پک موس گیمینگش و کیبورداش، واقعا چه کیبوردهای مکانیکالش و چه حالا کیبوردهای معمولیش واقعا جنس‌های میشه گفت با کیفیتیه. بعد از اینکه اومد سرمایه‌گذاریش کرد، جنس‌هایی رو ارائه داد که هم از نظر قیمت به صرفه تر بود و هم از نظر کیفیت و در حال حاضر چندین جایزه مختلف هم گرفته و اکثر دوستانی که دارن رضایت دارن ازش و دارن استفاده میکنن. حالا ما سعی می‌کنیم محصول بیشتری ازش معرفی کنیم، ولی این موس رو که به شخص من خودم چند وقت ازش استفاده کردم واقعا راضی بودم. یه نگاه کلی بهش داشته باشیم. جذاب‌ترین قسمتش این کابل است. نکنید اصلا انگار کابل نداره و اصلا کابل نداره و یه پارچه داخل اینه، بلند، خیلی بلند. خب تو نگاه اول که می‌بینیم یه موس خیلی طراحی ساده، لوگوی ردراگون که حالا اینجا روشن میشه به یوتیوب واسه قسمت جلویی میتونید ببینید، دکمه‌های مختلفش رو میتونید ببینید و قسمت حالت دکمه پشت موس و حالا اون سنسور اپتیکالش هم قسمت پشتی. در کل تو نگاه اول یه موس ساده ولی با ابهت به نظر میاد. دستمونم میگیریم، جنس پلاستیکش به نظر من واقعا اوکی. بریم که نمای کلی هم موس ببینیم. جنس موس از پلاستیک براق، قسمت بالای دکمه قابل تنظیم، دکمه اسکرول و حالا دکمه کلیک. قسمت بغل هم دکمه بک مک رو میتونیم مشاهده کنیم و حالت لانه زنبوری که اطراف موس کار شده. اگر بخوایم قسمت پشتی موس هم ببینیم، دکمه واسه تغییر رنگ RGB وجود داره. بچه‌ها با هم دیگه طراحی و متریال ساخت رو ببینیم. جنس بدنه که از پلاستیک RGB قسمت‌های اطراف کار شده و یه حالت بغلش داره که مثل زبره، مثل حالت لانه زنبوری خودش اصطلاحاً گفته و اینکه زبره. قسمت پشتی میتونیم سنسور و حالا اون ترمزایی که از جنس سیلیکون هستن رو مشاهده کنیم و اگه در کل بخوام توضیح بدم، اثر انگشت خیلی روش نمیمونه، یعنی حس خوبیه که اثر انگشت روش نمیمونه. متریال بالاست و از قرارگیریش دستم عالیه. اگه بخوام در رابطه با وزنش هم بچه‌ها بهتون توضیح بدم، میتونم بگم که من وزن موس به نظرم متعادله. در کل موس واسه دستای متوسط و بزرگ مناسبه. قسمت وسطی پهن‌تر و قسمت عقب باریک‌تر. قسمت لانه زنبوری هم از استکاک دقیقاً جلوگیری میکنه. نقاط فشار روی انگشتان دست روی موس کاملا رعایت شده و شما میتونید تو استفاده طولانی مدتتون از این موس استفاده کنید و به نظرم نحوه قرارگیریش دست فوق‌العاده است. بریم که وزن موس رو ببینیم. وزن موس 150 گرم، البته تو سایت 130 گرم قید شده بود. اگه بخوام طول موس رو واسهتون بگیرم، حدود 12.7 سانتی متره.
اگر بخوام عرض موس واسهتون بگیرم حدود 6 سانتی متره و اگر بخوام قطرش هم بگیرم حدود 4 سانتی متره. دو تا دکمه رو قسمت جلویی قرار گرفته که دکمه انتخاب، قسمت بغلش دکمه بک اند بک رو میتونیم مشاهده کنیم. و اگه بخوام قسمت جلویی موس رو بهتون نشون بدم، دکمه تنظیم سرعتی که البته همه دکمه شخصی سازی میشه، دکمه اسکرول رو میتونیم قسمت بالایی موس با هم دیگه ببینیم. و اما RGB های موس که یکی از زیباترین قسمت های موس و حالت های مختلف دارن، به واسطه دکمه ای که زیر موس قرار گرفته شما میتونید حالت های مختلف رو تنظیم کنید. یعنی هر بار که دکمه رو فشار بدید به یک دونه از حالت ها تغییر پیدا میکنه. الان میتونید چند حالتی که من حالا گذاشتم رو ببینید، حالت های مثل فلش و حالت های غیره. یکی از مواردی که رو موسای گیمینگ خیلی مهمه و بچه‌ها بهش اهمیت میدن وزنش. حالا من مقایسه‌ای کردم، تصاویرم کنارش واسهتون میذارم. مثلا ریزر وایپر مینی حدود 69 گرمه، پایین‌تر از اینه. لاجیتک جی پرو وایرلس سی اولوش تقریبا 80 گرمه، بازم میشه گفت پایین‌تر از اینه. استیل سریس ریوال 600، من عدد رو به فارسی میگم طبق هم حالت ما ایرانیاست، سی اولوش 96 گرمه، تقریبا وزنش با این برابره. و هایپر ایکس پلاس فایر اف پی اس پرو هم 99 گرمه. اگر از اون افرادی هستید که موسای سنگین رو میپسندین، انتخاب مناسبیه. اما اگه سبک‌تر از این میخواین باید انتخابای دیگه داشته باشید. ولی من خودم اینو بیشتر پسندم، سنگین در باشه به نظرم بهتره. بریم با هم دیگه مراحل نصب نرم افزار رو ببینیم. اول از همه گزینه ردراگون سافت‌ور رو توی گوگل سرچ کردم، وارد سایتش شدم، توی قسمت موسا وارد شدم و حالا میتونم مدل موس خودم رو انتخاب کنم. زمانی که مدل موس خودم رو انتخاب کنم، گزینه سافت‌ور، گزینه دانلود رو میذارم. یه فایل تقریبا 18 مگی شروع میکنه دانلود شدن. محل ذخیره رو انتخاب میکنم. حالا من قبل هم موجود داشتم ولی مجدد دانلود میکنم که حالا شما شاید به کارتون بیاد. وقتی که دانلود شد، روی حالا فایلی که ایجاد شده زیپ راست کلیک میکنم، اکسترکتش میکنم فایل رو حتما، یا میتونم تو خود فایل هم اجرا کنم، فرقی نمیکنه. اوپن میزنم، گزینه ران از ادمنستریتور رو میزنم واسه نصب، محل نصب رو انتخاب میکنم همونطوری که مشاهده میکنید. حالا میتونید تو درایو ویندوز یا هر درایوی که خودتون بخواید به صورت اختصاصی نصب رو انجام بدید، فرقی نمیکنه. و زمانی که من مثلا درایو ویندوز میذارم، گزینه نکست رو میزنم. زمانی که گزینه نکست رو بزنم وارد صفحه نصب میشم و حالا تیک دسکتاپ هم من انتخاب کردم که روی دسکتاپ هم اجرا بشه. همونطور که میبینید در نرم افزار به همین راحتی نصب شد. حالا واسه اینکه وارد نرم افزارم بشم، روی آیکونی که روی صفحه نمایش هم ایجاد شده یا حالا توی قسمت اپلیکیشن هم ایجاد شده کلیک میکنم و وارد میشم. الان ببینید این دقیقاً همین آیکونی که واسه من ایجاد شده، نرم افزار به همین راحتی باز شد. حالا بریم توی قسمت بعدی توضیح بدم که رابط کاربری نرم افزار به چه شکل. و اما بریم رابط کاربری نرم افزار رو با هم بریم. قسمت اول دقیقاً میتونید اضافه کردن حالا اون پروفایلاتون رو بزنید. قسمت دوم دیلیت کردن پروفایلاتون رو میتونید مشاهده کنید. قسمت سوم و چهارم مرتبط با بکاپ و بازگردونی بکاپه که اگر حالا از اون حالتایی که انتخاب کردید بکاپ بگیرید، میتونید این قسمت رو انتخاب کنید و برگردونید. و قسمت بعدی هم کپی از یک پروفایل که زمانی که بزنید همون پروفایل رو کپی میکنه. و اینکه تو این قسمت هم دقیقاً میتونید همه چیز رو ریست کنید. حالت بعدی حالت مود که میتونید چند تا مود مختلف تنظیم کنید، حالا RGB ها، دکمه ها روی اون مود به هر شکلی که شما میخواین تغییر کنه. قسمت بعدی نورهای خود RGB های موس که اگر انتخاب کنید حالتهای مختلف داره. مثلا الان رینبو رو من انتخاب کردم که با توجه به اون تغییر یه جوره، حالت مثلا ویو رو انتخاب کردم، RGB ها به یه حالت دیگه تغییر پیدا میکنه. حالتهای مختلف داره واسه تغییر RGB ها. و حتی شما میتونید اون کنتراست و رنگ هم با استفاده از نرم افزار و سرعتش هم با استفاده از نرم افزار کم زیاد کنید. قسمت فلش الان مثلا به صورت فلش وار میزنه. خب یکی از امکاناتی که اینجا داره قسمت تغییر رنگ به صورت دستیه. شما میتونید مثلا اگر رنگ مثلا آبی، سبز یا هر کدوم رو بخواید، هر کدوم از این رنگ‌ها رو بخواید میتونید انتخاب کنید و رنگ موس متناسب با همون رنگ واسه شما تغییر کنه. بریم قسمت بعدی، قسمت شخصی سازی. میتونید دکمه ها رو به صورت شخصی سازی خودتون انجام بدید که برفرض دکمه های روی موس نامگذاری شده و هر کدوم از دکمه ها رو شما میتونید واسه یک کار خاص اختصاص بدید. مثلا من دکمه شماره 8 رو که اون دکمه حالا انتهایی و ردیف وسط میشه رو برای مای کامپیوتر انتخاب میکنم. زمانی که اون دکمه رو من حالا واسه مای کامپیوتر انتخاب میکنم و کلیک میکنم، دقیقاً مای کامپیوتر هم همونطور که الان مشاهده کردید باز شد و حالا یه
دکمه رابط واسه من به اصطلاح اومد ایجاد شد. حالا رو هر کدوم کلیک کنید اون دکمه رو نشون میده. قسمت دی پی آی هم که مهمترین قسمته که ببینید شما میتونید تا 12400 دی پی آی هر کدوم از این حالت‌ها رو تغییر بدید و اون قسمت ریپورت ریتش هم میتونید دقیقاً تا 1000 هرتز قرار بدید و رو هر کدوم از اون کلیدها میتونید یه دونه از همین حالت‌ها رو شخصی سازی کنید که خیلی راحت انتخاب کنید و شخصی سازی شه. قسمت بعدی هم حالت ماکرو که دقیقاً رو حالت ماکرو هم میتونید تمام این تنظیمات رو اجرا کنید و حالا ازش بکاپ بگیرید و یه موس شخصی و به قول معروف اختصاصی واسه خودتون داشته باشید. در کل طراحی نرم افزار خیلی راحت. روی حالت گیم هم ما اومدیم موس رو بررسی کردیم. هر کدوم از بچه‌های ما که اومدن حالا رو بازی‌های مختلف با استفاده از این موس بازی رو انجام دادن همه راضی بودن و مخصوصا سرعت موس و حالا نحوه عملکرد موس و اون وزن موس رو همشون دوست داشتن، در صورتی که حالا نسبت به همردهای خودش موس میتونم بگم که یه مقداری سنگین وزن‌تر بود، ولی خب بچه‌ها واقعا راضی بودن. رو بازی‌های مختلف تست کردیم و میتونم بگم که رضایت روی بازی‌ها از این موس زیاد بود و واقعا یه موس قابل قبول واسه گیمر است. البته انتخابای بهتری هم هست ولی توی رنج خودش و توی قیمت خودش میتونم بگم که شک نکنید یکی از بهترین انتخاب هاست. خب بچه‌ها جمع‌بندی داشته باشیم. اول از همه میتونم بگم که از نظر طراحی موس واقعا خوش دستی بود و اینکه جنس بدنش هم واقعا قابل قبول بود. تو همردهای خودش میتونم بگم که موس خیلی خوبی بود، اما توی وزنی مقدار موس سنگین وزنی محسوب میشد، در صورتی که حالا همردهای این مثلا حالا برندهای دیگه وزنهای سبکتری هم ارائه دادن. تو نرم افزار موسی بود که تو این قیمت نرم افزار اختصاصی داشت که میتونید آر جی بی تغییر بدین، دی پی آی تا حدی تغییر بدید، ولی خب میتونست نرم افزار پیشرفته تر باشه. آر جی بیش باحال بود، راحت میتونید تنظیمات انجام بدید. تعداد دکمه‌هاش خوب بود، ولی خب خیلی از گیمرها موسایی رو انتخاب میکنن که دکمه‌های بیشتری داشته باشه، مثلا اگه حرفه‌ای‌ترن تعداد دکمه‌هاش قابل قبول بود ولی میتونست تعداد دکمه‌های بیشتری داشته باشه. ولی در کل اگه می‌خواید توی این رنج قیمت هزینه کنید یه موسی داشته باشید که حس خوبی داشته باشین و این کابل خیلی کابل بالی داشت، انگار اصلا هیچ سیمی تو این کابل نبود. میتونم بگم انتخاب خوبیه. بازم ما واسهتون بررسی کردیم تو خرید کمکتون کنیم، نه خیلی حرفه‌ای بررسی کردیم و نه حالا خیلی معمولی. فقط بررسی کردیم که تو خرید کمکتون کنیم. خب بررسی ردراگون M711 کبرا رو با هم دیگه دیدیم. موس باحالی بود. اگه دنبال یه موس تو حالا موسای اقتصادی گیمینگ هستید، محصولات ردراگون یکی از بهترین انتخاب است. بازم ممنون که ویدیو رو تا آخر دیدید. حمایتمون کنید با لایک و کامنت و اشتراک گذاری ویدیومون واسه دوستاتون و اینکه خرید وبسایت خودمون بروسکالا با you.com. ممنون از شما. خدا نگهدار.